رهبری مقام ولایت پنجشیر به سلسله سفرهای خود به تمام نقاط و ولسوالی‌های ولایت پنجشیر این بار به ولسوالی رخه رفته و مشکلات و پیشنهادات آنها را از نزدیک شنیده. احاطه و دیوار استنادی مکتب حصارک که در اردوی ملی، در پلیس، در استخبارات مردم ما جذب شده، خصوصا تلقی جوان. برقابی پیاوشت که از اثر سیلابات تخریب شده بود، یک کمیته منظم ما داریم و شفافیت کامل وجود داره. در حدود تقریبا 8 لک روپیه ما مصرف کردیم. کسی آمده بود که 8 لک مصارف می شود از توانایی ولایت بلند بود، ولی همکاری هم باید تنویع کنیم ان شاء الله. که گفت ما اینمی را شما به استیدوم تسلیم کنه، استیدوم جور میکنیم، ما در بدل ازی برای شما جایداد میتیم. ای خو ایجاب ازیر میکنه که در محکمه پیش بره و این ما قاضی هستیم این فیصله کردیم. سرک قریه مرشتان نولابه از چهارراهی ولایت الی قریه های متذکره بازسازی ضرورت دارد. که شما یک به پیشنهاد ای را بیارین در ولایت مقام ولایت بیارین. در حدود 200 جریب زمینه زراعتی ما را از بین برده است. امیدواریم که بین درخیل و قابضون زمینه‌اش مشترک است، توجه صورت بگیرد. برای نوجوانای امی کشور و برای نوجوانای امی جغرافیا برشان نصیحت شود که آخرت خود را به خاطر دنیای چند مفسد و مغرض آخرت خود را خراب نکنیم. سفر مقام ولایت پنجشیر به ولسوالی رخه جهت رسیدگی به مشکلات مردم. در پنجشیر ولایت والی در رخه ولسوالی هم یک قماندانی افسران ساتنمانان او سربازان په نظام ترتیب و استاسو در ابلاو یادری در نظام بلنده سارمان فرجون تعلیم و تربیه آمد. رهبری مقام ولایت پنجشیر به سلسله سفرهای خود به تمام نقاط و ولسوالی‌های ولایت پنجشیر جهت بازدید و شنیدن مشکلات مردم این بار به ولسوالی رخه رفته و با بزرگان و متنفذین این ولسوالی دیدار داشته و مشکلات و پیشنهادات آنها را از نزدیک شنیده و هدایات لازمه را همزمان اعطا کرده است. وظیفه‌ای که به ما سپرده شده، مسئولیتی که سپرده شده، این وظیفه یک مسئولیت است و این مسئولیت بزرگ است که از حال و احوال مردم خود جویا شوید، با خبر باشید. الحمدلله از روزی که در این وظیفه مقرر شدیم احساس و ذهنم و فکرم این است که در عبادت الله جل جلاله هستم و هیچ لحظه و ثانیه‌اش بدور از عبادت نمیدانم. تا جایی که توانمندی و توانم بوده در خدمت ملت و مردم خود قرار گرفتیم. خداوند دیگه توفیق نصیب بکنه که ما بتانیم خدمت این ملت، خدمت این مردم که هزاران شهید دادن تا استقلال و آزادی بیاید و امروز میخواهند که ثمره آزادی را بچشن و ببینن و ما را پروردگار توفیق نصیب کنه که ما خدمتشان نکرده بتانیم برشان خواسته هایشان را برآورده بسازیم. ما خواستم از جناب والی صاحب عزیزم است که این قدم نیکی را که اینا برداشتن، ابتکار خوبی را که اینا راه انداختن، این ابتکار خود را به سایر ولایات هم انتقال بدن. معنیش است که سایر والی صاحبایی که همکار از اینا در سایر ولایاتن با تأسی الهام پذیری از کارکردهای خوب ایشون و از ابتکارات قابل تحسین ایشون اونا هم بروند در ولایاتی که هستن چنین برنامه را روی دست داشته باشند. باید در قسمت درس دینی باید اول خو علمای گرفته شده. ما خبر داریم از امو قاعده و قواعدی که در امارات گرفته شده امور واقعی ما بسازیم. حالا اینجا گفته که باید از یک کسی باشه که امام که میشه سند دستاربندی داشته باشه. و وقتی که یک شخص همینطور سند داشته باشه واقعا دستاربندی کرده باشه، نه تو که یک سند خالی را بیاره. یک روز یک گپ یاد کردم بعضی مردم سند داره الف در جگرش نیست. کسی گفت که آل الف جگر کار نیست، الف سند کار است. نعوذ بالله این رقمی نباشه. باید همو الف جگر باشه، یعنی که علم واقعا داشته باشه. مولا اماما که بازوج
قرآن درس بده، حدیث به مردم درس بده تا مردم با خبر شوند. واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. چقدر زیبا میفرماید. جای دیگری میگه انما المؤمنون اخوه. ما اعتصام بکنیم، جنگ بزنیم به چه چیز؟ به حبل خدا، قرآن، اسلام، شریعت، سنت، راه و روش پیامبر صلی الله علیه و سلم. چه پشتون هستیم، چه تاجیک هستیم، باور بکنین که همه پیکر همدیگر هستیم. هلمندی که با خون یکسان شده بود در زمان آمریکایی های نجس، والله که پنشیر ما مجاهدینی بودند، مسلمانانی بودند که غصه هلمند قهرمان را در دل می پرانیدند، دعا می کردند. چرا؟ همه از جامعه اسلامی هستیم، امت مسلمه هستیم. انما المؤمنون اخوه. این قرآن میگه. تعصبات در جامعه اسلامی ما ریشه ندارد. بیرقمان سفید، دینمان سفید، کتابمان سفید. فلهذا پشتون و تاجیک و هزاره و ازبک ما نمیشناسیم. همه بر معیار ان اکرمکم عند الله اتقاکم میشناسیم. احاطه و دیوار استنادی مکتب حصارک. مکتبی که در حصارک داریم دوستا، یک چند اتاق است و احاطه هیچ نداره. و دیگه که دوستا در حصارک ما ایجاد مدرسه آموزشی بسیار کم است. وسط سرک عمومی، پنشیر سرک بسیار خرد دوستا. چندین نفس که ما شما شاهد ازی میشیم که موتر تکر میکنن، چپه میشه. علتش چی است؟ بازی سرک یک سالنگ بند شده، موترها زیادتر مسیرش از خواک است. پس به خاطر خرد بودن سرک، عدم وسطش تکر میشه، چقدر باعث خرابی میشه. یگانه راه حلش همیست که باید این سرک عمومی وسیع شود، فراخ شود و درست شود. بار با مسئولین امارت اسلامی بخصوص حکومت محلی پنشیر این موضوع برشان بار تکرار شد که در اردوی ملی، در پلیس، در استخبارات مردم ما جذب شد، خصوصا تلقی جوان. زمینه را برای دخول دشمنان در ایجا مساعد نسازیم. چرا جوانان خونشون بسیار گرم است، آسیب پذیر هستند، متاثر بشن و سخنای تبلیغات اجنبی سحرگون است، سحرواری است. و این من البیان لسحرها. بعض سخنان مثل سحر، مثل جادوواری تاثیر نمیکنه. زندگی زرق و برق حال مردم نشان میده. این مردم زود متاثر میشن. خواهش ما عالم از جناب والی صاحب، از جناب قماندان صاحب، از جناب رئیس استخبارات، از اینا همیست که مسئله پنشیر یک نوع استثنایی فکر بکنن. الحاج حافظ محمد آقا حکیم والی پنشیر طی سخنرانی در این نشست گفته که تطبیق شریعت اسلامی، تلاش برای اتحاد مردم پنشیر، عرضه خدمات بهتر در سطوح مختلف به باشندگان این ولسوالی و ولایت از اولویت‌های اصلی نظام امارت اسلامی است. یگان کسی میگوید که شما برای جوانان کار را پیدا بکنید که اونها در دام اونها نبفتند. ما ایره میگیم که ما خو مسلمان هستیم، ای جوانای ما خو مسلمان هستند، در آغوش اسلام کلام شدند، پدران و مادران و نیاکانشان مسلمان بدن، جهاد کردن و مبارزه کردن به خاطر نظام اسلامی. چی رقم مسلمان هستی که تو در مقابل دوست در برادر خود میکشی؟ برای خود جهنمی. و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها و غضب الله علیه. یک کسی که مسلمان را بیگناه میکشه، الله رب العزت جایش جهنم ابدی به قرآن عظیمشان برشان تعیین کرده. دیگه برادرای عزیز، یا علمای کرامی که در این مجلس ما حضور داره، بزرگوارا و متنفذین و محاسن سفیدانی که وجود دارن. همچنان در این نشست مردم ولسوالی رخه به ارائه پیشنهادات و انتقادات و مشکلات خود پرداخته و از مقام رهبری این ولایت از رسیدگی به مشکلاتشان نیز قدردانی کردند. برق آبی پیاوشت که از اثر سیلابات تخریب شده بود، یک کمیته منظم
ما داریم و شفافیت کامل وجود داره. در حدود تقریبا 8 لک روپیه ما مصرف کردیم. 8 لک از مجموع 8 لک روپیه ما 6 لکش از داد این مردم که 1 روپیه حتما شاهد هستیم که خودم متوجه بودیم به کابل رفتیم از 100 روپیه بالا جمع کردیم 6 لک روپیه دیگه تامین کردیم 2.5 لک از این شاید در تا آخری تامین شود 2.5 لک از این ما بدهکار شدیم برق روشن کردن نمی‌تونیم. شاهد هستن شاید از قدیم و بسیار کسایی که باشه و شهادت به بدن که اون وقت اینمال 2.5 لک ما جلسه کردیم بین شب که چطور کاری بکنیم. دیدیم که اگر ما این برق روشن بکنیم البته ما قرضدار هستیم ما دادن نمیتونیم روشن شود با کسایی که از دکان‌ها و از مردم با پول چیز کردیم چیزی کمک خواستیم تاریگر است بعد بگن برق روشن شد ما باید پول بدیم. ما یک نوع به برنامه میشدیم که 1.5 لک تقریبا ما قرضدار که با روشنی کسی آمده بود که 8 لک مصارف میشود از توانایی ولایت بلند بود ولی همکاری هم باید تنویع کنیم انشاءالله. شما بس سبا اگر فرصت بود بعد از وقت بیاین تشریف بیاورین انشاءالله توسط توانی که ما داریم ولایت همکاری میکنیم و موضوع معارف جناب رئیس معارف جواب بده که چی مشکل است معارف. البته یک مورد سریع تفریح کردن نتونستم امور بگم جناب والی صاحب موضوع معارف ما تشکیلات بهتر است. یک چیزی که من یادآور شده نتونستم سر کمی مدرسه ابوبکر صدیق سیلاب پولش تخفیف کردن یعنی میشه شاگردان حتی ما شاهد ازی هستم که یک وظیفه میگیره که شاگردان از دریا تیر بکنه این طرف است باز دیگه مجلس جامع ما اونجا است که اون مسیر به یک پل نیاز داره که میدونم یادداشتتون باشه. اینمی جای استودیوم ما محمد رفیق نام دارم یکی از مستفیدای قریه گداره. ما 1398 اینمی را با تفاهم با دولت قبلی که گفت ما اینمی را شما به استودیوم تسلیم کنه استودیوم جور میکنیم ما در بدل ازی برای شما جایداد میتیم. بر ما تا شورای وزیرای دولت قبلی رسوندیم ما را به حق نرسونده. ما جناب والی صاحب اینمی جایداد پدر و اجداد ما است ما از این مالیدهی داریم دیگه آل فعلا باقی موندهش از جناب شاروال صاحب با مچم که چه جور میکنه چه جور نمیکنه. برای ما قومای ما از کابل پیشنهاد کردن که پیش جناب والی صاحب بروی امیر مدرع بسازه که به ما چه میگه همین امارت اسلامی افغانستان. دیگه جناب والی صاحب دیگه توجه تا دینمی میخواهیم و السلام و من الله توفیق. محمد رفیق صاحبی موضوع خو که تا اندازه خبر داریم که در محاکم بود این موضوع مربوطی محاکم میشه که شما اسناد چقدر دارین زمین موروثی تان است مالیدهی دارین قواله دارین چه اسناد دارین اسناد و مدارک به محکمه شما بردین نبردین در نظام سابقه چه فیصله شده آلی چه شده ای خو ایجاب ازیره میکنه که در محکمه پیش بره و ایره ما قاضی هستیم این فیصله کردم و شاروال صاحب میگه که در حق بیت المال فیصله شده و مربوطی چی است مربوط شاروالی میشه. بازم شما دستتان آزاد است به محاکم مراجعه بکنین بیارین عرضی تان به مقام ولایت بیارین ما به محاکم راجعش میکنیم. اگر زمین از شما شد هیچ کس را گرفته نمیتونه انشالله ایره سر از سبا بیارین عرضی تان مراجعه میکنیم باشی به محاکم. البته سرک قریه مرشتان نولابه از چهارراهی ولایت الی قریه های متذکره بازسازی ضرورت دارد. قریه های درخیل مرشتان غجه نولابه حصارک تگی گلزنگر با برق ضرورت دارند. دیوار استنادی در کنار دریای کلان ضرورت است تا زمین های من در اثر آبخیزی موسمی تخریب نشود. که شما یک به پیشنهاد ایرا بیارین در مقام ولایت بیارین پیشنهادش به اما مرجع مربوطه راجع میشه و ان شاء الله که در امی آینده ها ما مؤسسات بسیار قوی در ولایت ان شاء الله اونا دعوت داده شده آمدن ان شاء الله اطمینان دادن که پروژه های آبرسانی و که فعلا عملا کار میکنه پروژه های کانال های زراعتی را و برق ان شاء الله که دمی یک هفته و 2 هفته چی استیشن برقی پارنده ان شاء الله افتتاح میشه. ولایت پنجشیر از قبیل برق بیخی خودکفا میشه و پیشنهادهای پایه و کیبل و ترانسفرمر ما و جناب امیر صاحب برشنا
به مرکز برده بدیم. امرای رئیس عمومی برشنا مجلس داشتیم، پیشنهادات رفته به ریاست الوزراء، انشاءالله که وام منظور میشه و کل پنشیر از لحاظ برق خودکفا میشه. اول قسمه که والی صاحب ولایت پنشیر با جریان از پاسلام این کردم کامبود آب زراعتی را در تابستان در طول سال 5 ماه ما با کلی آب زراعتی نداریم. دیگر دچار مشکل می‌باشیم به یک درختان ضرورت داریم که از دریای کرم الهای مرافعین سرک اقصا با ما ضرورت است. گزینه اول دریای فرعی دریای پیاوش که از مسیر زمین‌های زراعتی ما می‌گذشت درصد سیلاب‌های سال جاری کاملا پر گردیده در حدود 200 جریب زمین‌های زراعتی ما را از بین برده است. اگر توجه در زمینه بازسازی کانال آب دریای پیاوش صورت نگیره تمام زمین‌های زراعتی زیر تالاب آب است. مشکلات عمده مردم به می است والی صاحب محترم. دوم، دریای فرعی دره سادک چند سال است که مسیر آن پر گردیده. اهالی قریه درخیل، قریه دوستم خیل زیر تهدید سیلاب‌های موسمی قرار دارد که مسائل اهالی قریه از این آیه نگرانی دارند. این مسیر ضرورت به کندنکاری دارد تا در مسیر اصلی آن جریان پیدا کند. در اثر سیلاب هایی که سرازیر شد صدها جریب زمین البته دمیر رود تخریب شد، به خصوص قریه قابزان هم در مسیر بستر دریا قرار گرفته که زمین های فعلا تحت تاثیر قرار دارد. امیدواریم که بین درخیل و قابزان زمینایش مشترک است، توجه صورت بگیرد. و دیگر یک چای آبی که داریم در خود قریه قابزان او فعلا فعال نیست. امیدواریم که او را هم توسط انمو دونرا فعال گردد تا مشکلات ما رفع گردد. مشکلات قریجات که در اطراف ما قرار دارد آب آشامیدنی ضرور است که پیشنهاد کردیم به جناب ولسوال صاحب. یکی از چشمه ها که در قریه پاچنار یا پیاوشت زمین های پیاوشت قرار دارد. امیدواریم که اینمی قریجات گلستان، آبداوه، خوجه، قابزون، بادرخیل، بخشخیل، شیخون میتونه که اونمو چشمه تمام این مردم آب بدن. ولی مشکلات اجتماعی که داره امیدواریم که جناب ولسوال صاحب و کسایی که میتونه که در این علما چندین بار مراجعه کردیم پیش وطنداری که زمینش در دستش قرار داره ولی او به ما لبیک نگفت. یکی اونو چشمه که کسی که در زمین چشمه قرار داره او در جریان هستیم. ولسوال صاحب در کابل روان کردیم، برشان گفتیم رئیس سفیدا را ببر وزر زاریش بکو قناعتش بده. نمیفهم که چه رقم آدم است و غالبا که آدمی کدام زیدی است، قطعی کسی زد داره، قطعی کسی کدام مشکلات داره. بازم ولسوال صاحب گفتیم که زمین از او باید تخریب نشوه. ای تو یک سیستم جور شوه که زمین از او در حالت خود بمانه و آبش باید کشیده شوه به قریه ها توزیع شوه. باز اگر در نظام امارت اسلامی انشاءالله ما از مردم خود دفاع میکنیم، هیچ کس چیزی گفته نمیتونه. بعد اگر مسائل دیگه شد دیگه مردم میفهمه قطعی از او باز میفهمه که چی رقم بکنه. و مردکه هرچی که ما کوشش کردیم نتانستیم که او را قانع کنیم. انشاءالله ما تصمیم داریم که آب ما به قریه ها کشف بکنیم. اگر او خفه میشه خوشحال میشه، او آب شخصی کسی شده نمیتونه، چشمه است، منفعت عامه است. انشاءالله سر از او ما کار میکنیم. ولسوال صاحب در جریان است.